ببخش میشنوم گفتی با من کار داری. خانم واچی من الان یا ببین خانم واچی من الان خود میدونی بدبخت شدم، اشتباه کردم خانم واچی. الان دارم متوجه میشم که ببین همسنای من خونه دارن، ماشین دارن، زمین دارن، بچه‌هاشون میرن مدرسه، همون رفیقام که شبا پیشو میخوابیدم همش خونه زن بچه دارن. من الان اشتباه کردم، میرفتم زنای مردم فریب میدادم با من ازدواج کنن. الان میخوام آدم بشم، میخوام برم خودم دکتر کنم، برم معالجه کنم خودم دیگه. قرص دارو اینا رو بیار که باید برم پیش دکتر. الانم میخوام بیام پیشت خونتون پرونده تا باز کنم چند نفر شکایت کردنه تا من لااقل برم یه حلالی یه حداقل برم التماس شروع کنم، حداقل یه اعتراض رو پرونده بذارم که منو زندان نبرن تا خودمو اصلاح کنم. خانم وکیل من دیگه کسی ندارم، من دیگه فقط شما رو دارم، کمکم کن. من اشتباه کردم خانم وکیل، اشتباه، پشیمونم بینندگان عزیز، پشیمونم به خدا. آقا نوربخش من تنها کمکی که از دستم بر اومد برای شما انجام دادم این شد که یه هفته با شما کار نداشته باشم. ببینید الان پیش شما نشستم، به پلیس هم خبر ندادم. خب من لیست کسایی که از شما شکایت کردن بهتون میگم. خب ولی آقا نوربخش دارم بهتون اعتماد میکنم، اگه ببینم بری با تهدید بخوای ازشون رضایت بگیری خانم وکیل من دیگه گوه بخورم، اگر بتونم دیگه به یه مورچه بگم بالای چشت ابرو نمیتونم دیگه بسمه دیگه. بدبختی و بیچاره‌ای و آبروریزی و زنم پیشیه چیه، بچم پیشیه چیه، نمیدونم چه کار کنم. بله برو بهتون من فقط لیست اسامی اون آدم ها رو میگم. اسامی چیا؟ کسایی که ازتون شکایت کردن. هنوز دارم میشناسه. بله هنوز شما رو میشناسیم. سلامتی؟ آره انا چیه؟ چه لغت سلام چیست؟ این از پدر شوهرم هستم. پدر شوهرت هستن. سلام حاجی. سلامتی. ممنون. دست نه ممنون. خوبی؟ دستش بفرما آقا دست شما بفرما با خارج نه داخلی یا داخلی اتاق اینجوری عمر مازی بفرما آقای پراتور بخش فرما. یا الله. خانم واچی من الان تو فقط انتظاری که از شما دارم زینب رو مجاب کنید که من برگردم پیش بچه‌ام. بله از اون باش من این پرونده ها رو بیارم ببخشید. خونه خوشگلی داره آقای پراتور. بله خونه خوشگلی داره باشه. خب خانم واچی اینا پرونده تا ببین چند نفر شکایت کردنه. ببینید آقا نوربخش من این پرونده دست می‌ذاریم. خب فقط لیست اسامی کسایی که از شما شکایت کردن بهتون نشون میدم. حالا شما خود یا وکیل من شو. نمیشه آقا نوربخش. من چجور میتونم از شما هم شکایت کنم هم دفاع کنم؟ چند نفر شکایت کردن؟ صبر کن ببخش اشتباهی آوردم. بفرمایید. این لیست کسایی هستن که از شما شکایت کردن. شهرام، یعقوب، حسین، از طرف روان شاکر. چکار کنم من؟ خیلی آسان آقا نوربخش. حالا وکیل حالا من به نظر تو چه کاری کنم؟ حالا من اشتباه کردم، من میخوام برگردم، مادرم آواره است، مادرم پیش اوزان سابق خودمه، بچه های زینب اینجا. بینندگان عزیز من میخوام برگردم به خونه آدم، کمکم کنید، انتظار از شما دارم. اگر میتوانید در توان تو هست کمکم کنید تا بتونم یه خونه برای زینب اجاره کنم با بچه‌هاش.
من دیگه پشیمونم به هیچ عنوان روزام چیز نمیشم. الان اومدم اینجا پچید برم رضایتمو زهر کنم، برم رضایتمو زور کنم. آقا ببخش، من نمیتونم به شما کمک کنم. شما باید همین حرفایی که به من میزنید، همین معذرت خواهیایی که دارید به من میگید، باید به اینا بگید. کسی که باید شما رو ببخشه من نیستم. این اسامی بود. زینب بود، همسایه زینب. بله. من باید برم پیش اون. بله ببین آقا ببخش، اونم تبلیغ کردم. از وقتی برگشته دختراش اصلا تحویلش نمیگیرن، میگن رفتی با نوربخش ازدواج کردی. خب. شما رو اونا به خونه راه نمیدن. پس من برم پیشش. شما باید اگه واقعا با زینب ازدواج نکردی. نکردم خانم، نکردم. باشه. من فقط یه جور کفش با یه دست گل براش گرفتم که زینب زن خودم یخته لط کنه. ولی من به خدا قسم من با زینب دوم ازدواج نکردم. باشه، شناسنامه‌تون رو ببر، به بچه‌هاش نشون بده، اونا هم بچه هستن، درست براشون توضیح بده. بگو عمو جون من مادرت چند وقت دنبالت میگشتم، اشتباهی کردم، میخواستم به من کمک کنه ولی راهش رو بلد نبودم. من گفتم بیاد این باز زنم بشه. اگه حرفای خودتون زینب خانم راست باشه، خب اون بیچاره رو بهش کمک. پس من میام پیشون. حالا زینب کمک کردی. به لیلام که واقعیت رو گفتی. بله. حالا برو سراغ شهرام، سراغ این حسین، سراغ اون یعقوب، همشون رو بهشون کمک کن. این همه شاکی داری. اگه اونا از شکایتاشون صرف نظر کردن بدون زور و بدون اینکه تحریکشون کنی. خود بنده هم اذیت کردی، اومدی خونم هیزوما رو ریختی، دیوارم خراب کردی. منم حالا چی از اونا زیادتر بخوام لط کنم. من شرمنده شماست. ولی یه چند آقا شما باید به من قول بدید. الان چه دیگه غروبه. فردا اولی وقت باید برید دکتر. میتونی شما دکتر آشنا با هم برید؟ همون دکتر سابقت کارش خیلی خوب بود. فقط شما رفتید قرصاتا نخوردید تا دوباره بیاد ببینید. خب میای تو با هم بریم؟ بله. فردا با هم بریم. باشه. شما باید قول بدید برید دکتر. برید رضایتاتم زر کنید. اگه شکایتی دنبالت نباشه برو کار کن، نون در بیاد. آخه چیه که میخوام شما کار نکنی به بدتر نون ندید. همه آدمای روی زمین دوست دارن واقعا هیچ پدری شرمنده زن و بچه‌ش نشه. من هیچ این همه به شما کمک میخواستم کنم، این همه تلاش میکردم بازداشتتون کنم، به خاطر این بود که دوباره ظلمی مرتکب نشوید. میدونستم شما وضعیت روحی روانی خوبی ندارید. هر چه آزادتر بودی بیشتر شکایت دنبالت میومد. ولی اگر همون روز اولی که ازت شکایت شد با من همکاری میکردی میرفتی زندان، دیگه بقیه ظلم‌ها رو مرتکب نمیشدی، بعدم درمونت میکردی. خانم چی؟ من رفیقام نابودم کردم. من زمان داشتم قرص می‌خوردم خونه زینب درست کردم، یادته؟ بله. چقدر آروم. بینندگان یادتونه خونه زینب، آشپزخونه، سایبون، تانک آب، همه چیزاشو خریدم، یادتونه؟ ولی من حقیقت کار بی رفیقای نابابم باز افتادن تو دام من، بدبختم کردن. الانم دیگه خونه رفیقام شبا نمیخوام. من شبا 2 شبه الان میام کجا؟ توی ماشین، تو پمپ بنزین شبا بخوابم. چه دیگه خونه رفیقام نرفتم. الانم من الان میرم پیش اون زینب بود، پیش بچه‌های زینب. با زینب دومیه. بله. با بچه‌های صحبت می‌کردم که من مادر شما رو باهاش ازدواج نکرده بودم. بعدش هم شما فردا انتظار از شما، من میرم کل شاکیامو رضایتشو میگیرم از هر لحاظ باشه، بدون از سر و صدا و دعوا و مرافع. شما هم یه کمک به من بکن. اون دکتر آشناته، یه زنگ یه تماس با اون دکتر تا فردا با هم بریم پیشش. بله. خب آقا نوربخش، اگه واقعا کسایی که ازشون میخوای بری رضایت بگیری از شما شکایت نداشته باشن، بهشون هم بگو بیان پیش من، واقعا بدن از نوربخش کار دادن. من میام پیش منم صرف نظر میکنم. ولی آقا نوربخش دیگه اگه یه وقتی شکایتی از طرف دولتی یا جای دیگه داشته باشی، اون دیگه به من دیگه من شکایت ندارم. من فقط شکایتایی که دنبالشون رو میگرفتم اهالی اشایر بودن که میومدن پیشم. اگه تو شهر یا جای دیگه خلافی انجام داده باشی، اون دست من در خدمتم. چشم. خانم چی ممنونتم. یک دنیا. فقط فردا حتما یه تماس با این دکترت بگیر تا من برم. باشه چشم. من باید زینب و بچه‌های خودم مادرم رو نجات بدم. من اینا دیگه کسی از جز من ندارم. منم افتادم که دیگه مشکلاتی بود، زدم خودم نابود کردم. مردم اذیت می‌کردم. الان دیگه
از شما انتظار دارم که دیگه کمکم کنید. من اشتباه کردم، تو کمکم کن. فقط همینا میتونم چه یه هفته بهتون باش، فرصت بدم. الان توی یه هفته چشم. ممنونم. شما رو بخش میماندی یه سایی بود. دست شما در نکنه. من باید برم، خیلی کار دارم. اصلا یعنی باید برم پیش اون زینب. اون زینب همسایتون چه رفتی گفتی باش ازدواج کردی، خیلی خانم بدبختیه. آنقدر بدبخته که از زینب و بچه‌های خود واقعیت هم بدبخت‌ترن. باش. هیچ چیزا نداره، حتی خونم نداره. کمکش میکنم. عجب اینجا تو چفش نیست، واقعا برو واقعیت. الان میرم پیشش. آقای پراتون بیا تا پیش زینب یه حمایت از بچه‌هاش بطلبم. حداقل که نگم این فیلم که من با من ازدواج کردم. بذار اول من اینو پای کنم. بله بچه‌هاش بچه هستن. لطفاً با طوری صحبت کنید که بچه‌ها ناراحت نشن. بگویید قصد کمک. واقعا آریانا دیگه خون زندگی داره. بله آریانا خانم خیلی دختر خوشگلی شده. خیلی دختر نازنینه. خیلی هم شما رو دوست داره. آریانا کاملا آفرین. آریانا بای بای کن، بالاخره یه اون آره خداحافظ. بخش بودی. خداحافظ. بینندگان عزیز، من به حرمت شما باید آدم بشم. من دیگه آقا نوربخش شما یه بار منو بینندگان بهت فرصت دادیم. بله دادیم. ببین من پشیمون بودم ولی این بار مثل روزای نیست. باید نوربخش خودش بسازه به کمک شما بینندگان و خانواچی. حتما انتظار از شما هم دارم شما رو به من کمک کنید. ممنونم. کار ندارید. من برم سراغ زینب، اونجا برم پیش بچه‌هاش گناه داره. خدا آره تو باید هم باش خوب باشه، رو راست باشه، اونم کمکت کنه به دکتر. بله خوب بشی. باید خدا بسازه. یه چاره‌ای ندارم. باید خدا بسازه. بریم الان پیش زینب خانم. اون زینب اون زنی که با نه زینب زن خودم. بله اون میدونم کدوم. بله من دیگه باید آدم بشم. دیگه من باید آدم بشم. دیگه این بچه بازی‌ها و این دلقک بازی‌ها دیگه بسه. بذار این ماشین داد بره تو جاده است. سطسی بزنم. من سطسی بزنم. وسط کنم. من وسط رو چون ماهاش نمی‌سه. هیچی داره من صحبت کنم. دیگه وسط فرار شده رفته. دیگه می بحث بس نیست. بس ما میسه. من بگم با ما حقیقت یه جور دم پلیس هستیم ما چیکار زینب دا. ما فعیل لحاظ نیستم. من اصلا چه بسوم زمین رو بیخوام من عقدش نشون شیه من چرده. بس من حالی که وسط کنم. دستم همون رو که گمریزی فراشته بالا اون مدرسه نمیریم. یه سال بالا میرم من حتی کنم حاضر نیست چی بیای با کار ندارم که حاضر با نبود. ما بس من تی بچت با بچت صحبت کنم تا چنان با بچت بگم ما اصلا تامینی آی
رفت تا همون مهندسی که همون قبلا سیر گفتم رفت من همون خونه زندگی کنم. خانم ما خوب آقای همون خانم که خونش دیدی رفت حقیقت رشت گفتم گفت خواست مات شما بالا ما خواهم برگردم بیام سر بین اونها بچه من مران سر که بعد سیست دامن گوزه سیست من اصلا من خوچه خانم من نه سنت ما سنت ما عقدت چردم ما حج آقا آوردم سی ما دیدم تا تنهای گم دستور حداقل برم خواست من باید ازدواج کنم ولی وقتی که عذاب وجدان گرفتم تا ازدن بدبختی من علی برداشت کی بود اون دیدی ما خود دونی بعضی نداشتم او گل با او دمپورت که مثل دیسیان به حرمت این که خانم رفتی شهر گیر پرستوی خانم شدی خواست من بسونم ولی وقتی دیدم تا الان وضع مالی داره خراب میشه زندگی داره آواره بود بینندگان دارن کامنت بسی میذارن حقیقت آقای بینندگان آقای اپراتور بگی بینندگان به هر چی داری نگاه رو میکنی فردا برو الان فردا هر موقع برو بچه اینو بیار تا من باهاش صحبت بکنم بهش بگم که من مادرش نگرفته بودم من با عنوانی چه بالا میخواد حداقل کمکش کنم قرار باشه ازدواج کنم قرار بود ولی نگاه وضع مالی خودم چه میکنم تا پیش ندارم حقیقت از این بعدم حقیقت چیزی خاصی من با این تاکسی کار میکنم چون الان این زن بچه من چوبر تو هستن روم نمیشه نگاهشو کنم خجالت میکشم دارم نگاهشو میکنم من دیگه زن چیزی نمیخوام فقط من خواهش از شما دارم من برای این اومدم رفتم پیش خانم وکیل که برای بچه تو بیام با بچه تو قانع کنم بچه تو چی من با شما ازدواج نکرده بودم الانم مثلا مدرسه الان بس من مدرسه خب و آقای اپراتور هر موقع که اوردش باش آقای اپراتور باش صحبت کن زنگ من بزن تا من بیام پیشش بهش بگم قانعش کن چون من با شما ازدواج نکردم منم چه خودم بدبختم زن مثلا اینجا آواره است اگر کاری کردم با او پژو مسافرکشی کردم یه لقمه برای بچه‌های خودم آوردم یه لقمه برای تو بچه‌م میارم به خاطر که همسایه زنه بویه امپراتور میگم برای هونه همون مهندس الان ایدورم شهر پیش هو بردارن بیار نظیری و تعذیری و شو هفت صحبت داد خب خانم وکیل همین احوال وضع منم مشکل ندارم گم برای حتما برای پیش و بچه‌ت صحبت بکن بچه‌ت بیا تا بیام قانعش کنم مخوانا آواره مادرم اونجا زنم اینجا پرنده ها دنبال من شکایت دنبال من باید برم اینا کنم تچ به تچ یه حساب باید زمزور کنم برم روزات از من بدن حداقل منم اومدم اول بار گفتم سر راهیه بیام پیش بچه تو به بچه تو بگم آقای اپراتور نکنه فعلا حتما بچه‌شو بیار تا من باش صحبت کنم با من در تماس باش دست در زیاد کاری بکن جقلا ایدور بیار مزیر خود وش بگو این حرفه خود وش بگو آخه خیلی میام ده خودم میام بهش میگم بذار آقای اپراتور بیارش تا من خودم میام با دختر هر وقت آوردی زنگ من بزن تا من میام پیشش باش کار نداری تا بفرما تا دست در نکن من باید برم پیش مادرم یا مادرم کجاست مادرم خبر ازش ندارم مادرم ازش خبر ندارم باید برم مادرم چیز کنم کار نداری سلام خدا تنیشینی نه من او خردن داری دیدم او بندری دیدم او بندری تشنه اپراتور حتما فردا دخترش بیاد اینجا تا من به بچه‌ش بگم که من با مادرش ازدواج نکرده بودم که بچه‌ش پیشش وایسته حتما بچه‌ش فردا بیاد تا من بیام اینجا هر وقت به من زنگ بزن بیا من با این تاکسی کاری کنم اگر مهندست اومد پیشت تا دیگه هیچ اگر نمیاد پیشت بالاخره یه لقمه با این ماشین کار چند ویلو ماشین من بود بسای زینبی خود ماشین من به تو دخترت دست در کار نداری ما رفتم خدا الان اون بخش بله من باید برم ایشی با من تماس یه مسافری هست باید برم اونو ببرم خب باید اونو برم حداقل چای جیرم بیارم
تو یه خواهشی از شما من دارم، برو لبی زاده با این ماشینا بشین، برو لردگون تو شهر پیش مادرم، یه سر مادرم بزن تا منم برم. یه مسافر هست میخوامش توی استان دیگه چرای محکم بمیده، حداقل یه چرای جیرم بیاد چه دوقلو برای زینب بیارم برای بچه‌هاش. گناه میره مدرسه، زینب حامله هست، باش. گناه داره، نمیتونه کار کنه. منم از وجدان گرفتم شما برو پیش مادرم یه سر مادرم بزن تا منم لب ایزاده با ماشین برو تا منم برم یه مسافر دارم برم توی استانی و برگردم. باش. ممنونتم. باش. برو به سلامت. منم برم برای یه مسافر برم خود در خونهش مسافر سوار کنم برم. باش. خدا. خداحافظ. بایستیم اینجا باید دوربین رو قطع کنیم که ماشین جیری میشه. ساره خانم سلام. سلام. خوبی؟ خوبی سلامتی؟ ممنون. یادی ما چردی؟ دیگه با نوربخش بریم با جیر افتاری. من دست در نکنه والا هم شرمنده یانده و همین تیجیجا هم رش بیاییم والا هم خوز رفته میکنه او نونه چرده تیش هم بچش خوبه تا من ارغی سرگذشت مستوری رسمنه یه جای و جین مویایی برویم یه جای و جین نوربخشی آیه بزرگ برمونانه امروز نور خیلی نور بخش خوب بیده و این کاره دیگه دست نجیرو. آره خوش. امروز البته خانم وکیل این پرونده اینشه به دستش جای چرنبیره سه و که خواهم رضایتشونه بسونو. هم دست در نکنه خدا هم حزب کنه روز که نسیتم اخبار در خشیدی هم ها دوره خیلی خوب بی سرعت هم نقید نه پرونده شتیه شتیه رضایتش برد سر پروندهش هم دوره خیلی تنجاری تا نه یه جای و جیر شیایی بینه پوری با همین جات انسان رسته جنگای هم رش ساری بده بنده بیر سجامت بود من بعدی سوی خورده استرون دنا راحتی و استرون درگی من هم بعدی والا من نوربش ده اومده مزرعت خواهی چرده نوربش اومد وسیلیت ما او بدام من دست در نکنه او داتم الیاک شوشی او داد یوم دای انگوشتش گوشوارش بو بلش گنا داره یه زنیه آدم گوشواره چه بو بیوام انگشتر او بدام دست در نکنه یوم دای یوم هیچ که یوم هیچ وقت نوربش مال هیچ کنه نیخره الا کاشتی برای رضایت اون نظر کنه چه ده از منفی ندرای بین مردم نه هم رضایتش چیه زم بکنه نه ورسامنه یه جای هم رایت بیاد زامن ده تا ایتن تا یه جای بتوره نه اختیار داری من ساری پر میخوام چکنه یه لقمه نونی همی تیچی خیلی میشه خیلی چکن دست در نکنه ده تازه نیمه تیچی ولی نوربش اشتباه چه نوربش خواست مثلا من بر ول کنه خواست من کلای من ورداره مونه من زنده ما بچش بالا لیلا خانم تقصیرش نبود. لیلا خانم این رفیقای نابار این برای سرش آوردن یعنی خودش گفت اعتراف کرد. امروز رفت پیش خانم وکیل اون کسایی که بهش ازش شکایت کرده بودن اسمشونو خانم وکیل براش گفت میخوام برم چیز رضاشونو بگیرم و بچسبم به کاری ماشی رو هم دیروز برد پیش صاحبش قبول نشد گفت برای خودت یه مسافر چشی کن یه خرج خانوادت رو در بیار دیگه. امروز میخواست بیاد اینجا یه مسافر زنگ رسید گفت میخوام برم استان دیگه من با ماشین تاکسی زاده اومدم اینجا. نوربخش هم گفت میخوام برم تا فردا چی بیام پیشتون. ولی دیگه خوب شد نوربخش. اون نوربخش نیست. خوب شد؟ آره خوب شد. خدا راش حداقل یه سرپناه پیدا کنه بیام مادرش بوره
سیمو که دردسری واقعا ساری نساخته، واقعا هیچ دردسری سیمو نناره، یعنی هیچ کاریش نارم. ای خواه واسه همین تیم من پاش سرتیم. نه دست در نکنه عاقبت خیخواه یه جای بزرگ سیمون عاقبت خیخواه برای هستی در رو تیت بویم یا پان تیت بویم هم دست در نکنه تایت زندی تا منری یه جای بزرگ روسه هم. ولی خب فرصت اگه اونو وش بدن اونو که باشم شکایت داره و به دستش ناراحته اگه وش رضایت بدن که مو اصلا کارش ناره ما بخشیدمش. مگم اصلا در این نور بشم و نخواستم نه خامش نه میخوام باش ازدواج کنم. من دست در نکنه واقعا اینقدر نور بشه خواستم الان اصلا دوستش ندارم میخوام. نور بشه بر ایال داره همین. خب بخاطر همون زن بچهش گفتم اصلا شیعش میکنم چون دیگه زن بچهش اون رو آواره بدبختن گسنه تشنه الان خدای دونه من بر بیامون الان دارن چی کنه چی خرجش میده من بیاونه نه برق داره نه او داره چندی برن اون روستایت ایدورتای او بیاره فقیر دنگینا داره اذیتی او بود خواستی همین گم همی هم حامله همی هم ماشی شده بسش دنیا بیایه هم تاریخاره فقیر گناه دار واقعا دلم سیشی سوسه خب خیره خوب این راحت دیره نشستی و رد بیای او تیمه گاز تیمه برق مسترمه الیامی شد نه شده زاو من دل ایتالیا باشیم این پروندیه چه ایتیه چه زن بکنه یه جای به درستی من هم دست در نکنه هم یک کافی چه زاو مدر رو مداری نه من شما اختیار داری یه چرفیه هونه از خطه بخوام چه کنم صاحب سلامت خم تنای آمیرو تتیمی بهتره من دست در نکنه چه منیم او بیاونه مانن زاده وردیره تامنه یه جای توی چیز ولی خانم وکیل خیلی اشتباه چه راضب تو قضاوت چه مثلا دوست نداشت خانم وکیل راضب تو الان چند وقت چه تیمی بیری اصلا هیچی وقت نینو هم دست وچیدن از این پشمی هم از این پشمی که وای نو من گفتم من علی کار نیستم علی هرون زادیت سیال نیستم که علی بگم هونه چی راضی نه سیه چی نتونه برا دخالیتش برم چیلم یه چی رضاش نبود خانوادگی تی خوشیت تورده مدونست مومم یه چیبت تو برام یه چیبت تو بتوزم برام یا ورچش کنم تی خشم یه پریه چی خواستی هم میگم خانوادگی خیلی راضی تو قضاوت چی مثلا بدمون یه فلوت زی نه دست نکنه تای هرچی که من گذشتی کنم تا ایراد نکنم وشون هرچی گو خدا خوش مستره خدا خوش بین حقش هر آدمی حقی داشت توره حقیقتش بدون اصلا من خیلی بدون خانوادگی ولی الان که مثلا تنه بینام اینقدر خوبی مهربونی هیچی بر ندم واقعا الان هنوز آدم مردی هستو آدم اینی مردی هستو من اصلا راضی نداشتم که او یه چینه پس از بالش بخرم بو خدا خوش من بین حقه نه اختیار داری من سالی پس میخوام چه کنم یه لغم نون یه هیت ایجی خیلی خیلی معلوم به هیچی هم نیاز ندارم هیچی هم چسی هم ندارم خدا رو شوشم به چی خوبه خدا هر چی داره بدهش هر چی نداره هم بدهش دست در نکنه هرچی هر برای دلش حاصلش بکنه ولی نوربخش خیلی اشتباه چه خیلی واقعا مو کسی بیدم که نوربخش دوست داشتم خواستم بدم بدیایی من نباید گفتم بدم بدیایی گفتم نوربخش آدم اینی نیست و دستش هیچ خالیه هیچ نداره ایدونو میگم نوربخش اشتباه چه مثلا خواست مال منو بچشه بالا نه آدم من جلوی مردم سروزیر کنه من آواره خیابون کنه نه آدم ایتونه نیست بگو مال یه چینه بخره همیشه دستوزی سی همه داره هرچه من هر کویه هرچه بسر ویدیو بو ایزوریدش هرچه چه من بیا اونه بود دست ایدونه همه جیب خالیه اندازه چیده الان نه ایتونه چه مال یه چینه بخره هیچ وقتی جورداری و یش کنی کنه نه گم مثلا الان خوش اعتراف چی گو خواستم مال تا بچشم بالا خواستم کلام نوستره دوستایی نه چی وتونه دایست شنده گذشته هم داخل یاشور خوش انگشتر تو داده گوشوارت تو داده هم دستش در نکنه هم روز کنسیش نه گفتم بس گم گنا داره خواست مشکل من گم برشوسی خود را خرجشو کن نه دست در گم گنا داره دستش خالیه دست در نکنه ولی خود نبردشو گو نه ما اصلا مده آدم به خوبی و بیدم میخوام برم رضایت و مردم جلب کنم دیخوام آدم خوبی و دخش یه کارگری کنه رسکاری رضای لوم اینو میدراری خره دست در نکنه ایسا تامونه
خواهد چکنه بیخوام یه هونه یه چی بجورم بیام دوی بتام رای جمعیه بیارم سی؟ دست در نکنه اگر هم نداری باید نه همه چی هست تا نه میه دست بیارم در نکنی گمچانیش برای بیاری سیما دست در نکنی نزدیک تنظامی هم روز هم گناه داره من اومد آسترش یه زنیه گناه داره یه بی سرپرست نیری نه از اون اومد آسترش گناه داره برای چی بیار سیما خدا تا هم یه چی که بچی ما که تا که بچی زنه گناه داره هم ایمان زحمت بسی مسرش گناه داره خدایا تو به فریاد هم امام مسلمان برس و فریاد نور باشم برسم یکی مچی به احوالش بکن یا رس خجالی هم بدهش یکی که مچیش کنه تا منی بده کوری برا بده دیگه هم گناه داره نو هم شو بیری مهیکن یا دست در نکنه تو زحمتی چشی نظر در نکنی چه دست در نکنه سر در نکنی میاد نوش جونه نیساره اینجا شو کن alkol öyle tabağı koyacağım ben. نه نه اسکی من نمیشه Nasıl هیچ yani? کاری ندارم Ey خدا شکرت. از کارت شکر. زومسته هم ده خوبه هنیا رایدمویه اویدمویه چون میدونم هدیه خوبه فخیره دست جمع نکنه ایستران دردی کنه فامایی دردی کنه یه خود فاما درد چشم من سالی من توی خیلی توی درست کنم نه دست در نکنه نه شو اصلا توی توانینه دست در نکنه توی نی خیلی؟ نه من ذات بون بخوستیم نه هلیازی سی خوستیدن هلیازیه ذات بون؟ نه دیداری چه وقت خودانه خیلی بیاری گوشه میگه چه بیا من سال بیا دراز رو دست داری که گوشه میره تا دیدار که خوب و موسیقی خواست هلیازی چه بخواستی دست در نکه بجش که گوشه میره استخواه میرسته میام وقت خاموش کنی برای کار از کارت که کار دوری کارت بکن مخواه اگر خوب میایی دیدار که میرام میخواستم خب کار نداری من سالی؟ بی خدا بسو بقیل خاموش کن بسو خاموش بی ها خدا حافظ سلامت خیلی
اینجا بیایی زانوول بسیرو هم دردی که نه هم ولی سوما پای برخه جایتیه جا برخه همیشه کرکینا یا خفتی نیان دوستو لسی دردی که نه توی توشی برخه جا کرکینا برخه دست شوی نه کرکینا